Bonjour tout le monde, j'espère que vous allez super bien. سلام به همگی، امیدوارم حالتون خوب باشه. من الهه یزدی هستم، با یک ویدیوی اخبار دیگه در خدمت شما هستم. Les actualités اخبار. Aujourd'hui, c'est mardi 27 avril 2021. امروز سه‌شنبه 27 آوریل سال 2021. La première actualité. خبر اول. COVID-19, le gouvernement n'exclut pas d'ouvrir plus tôt que prévu la vaccination à tous les plus de 50 ans, alors que la campagne de vaccination ne doit être ouverte à tous les plus de 50 ans que le 15 mai. L'augmentation du nombre de rendez-vous disponibles incite le gouvernement à s'interroger sur un élargissement anticipé. خب این خبر اینو به ما میرسونه که اعلام کرده بودن افراد بالای 50 سال از 15 می واکسینه میشن و دولت اعلام کرده که این واکسینه شدن زودتر اتفاق میفته و دولت با زودتر اتفاق افتادنش هیچ مشکلی نداره. La deuxième actualité. Spotify va bien augmenter le prix de ses abonnements, mais pas en France. Le service de streaming musical va faire monter que quelques euros les prix de certains abonnements en Europe. Les clients français ne sont pas concernés. در رابطه با اینه که اسپاتیفای اومده قیمت حق اشتراکش رو افزایش داده، اما نه توی فرانسه. در واقع حق پخش موزیک رو افزایش داده چند یورو توی بعضی قسمت‌های اروپا، اما مشتری‌های فرانسه شامل این موضوع نمیشن، شامل این افزایش قیمت نیستن. La troisième actualité، خبر سوم. COVID-19, la Belgique ferme ses frontières aux voyageurs d'Inde, du Brésil et d'Afrique du Sud. بلژیک بسته فرانتیر مرزهاش رو به روی voyageurs مسافرهای از اند، هند، برزیل و آفریک دو سود و آفریقای جنوبی. Hormis pour ses ressortissants et quelques professionnels, la Belgique va interdire le transport de passagers par avion, train, bateau et bus, y compris le transit en provenance de l'Inde, du Brésil et de l'Afrique du Sud. Hormis یعنی بجز، به استثنای افرادی که قصختیسان افرادی هستن که ملیت یک کشور رو دارن ولی توی کشور دیگه زندگی میکنن و باید به اون قوانین کشوری که توش زندگی میکنن احترام بذارن. اکلکو پروفسیونل و خب بعضی شغل‌ها، بعضی حرفه‌ها هستن که نیاز دارن در رفت و آمد باشن. بلژیک گفته ممنوع خواهد کرد ترانسپور، عبور و مرور پساژه، مسافرایی که توسط چی مسافرت میکنن؟ اویون، هواپیما، ترن، قطار، باتو، کشتی و قایق، بوس و در واقع اتوبوس. و اینکه گفته از مبدأ هند، برزیل و آفریقای جنوبی حتما اینها ممنوع اعلام خواهند شد. La quatrième actualité. خبر آخرمون میخوایم راجع به چی باشه؟ fait divers ça veut dire حوادث. Paris, un homme interpellé après avoir jeté un chat du 4e étage d'un immeuble. L'individu a été arrêté en état d'ébriété. L'animal qui appartenait à un voisin n'a pas survécu à ses multiples blessures. خب میگه توی پاریس اتفاق افتاده، یا آقایی در واقع مورد بازخواست قرار شده بعد از اینکه ژته کرده، پرت کرده یه گربه رو از 4 اتاژ، از طبقه 4 یک ساختمون. میگه این شخص که دستگیر شده توی حالت ابریته بوده، یعنی مست بوده، تو حالت مستی به سر می برده و این حیوان که به همسایه آقا وازن، همسایه آقاست، وازین همسایه‌ای که خانومه، به همسایه آقاش متعلق بوده. این گربه، این حیوان برای همسایه آقا بوده و اینکه نتونسته جون سالم به در ببره از شدت ضربات و جراحتایی که داشته. بلسیور میشه جراحت. خب امیدوارم که از این ویدیو اخبار لذت کافی رو برده باشین و براتون مفید بوده باشه. لطفاً نظراتتون رو برای من توی کامنت ها بنویسین. در روند ساخت ویدیو به من حتما کمک میکنه. لطفاً چنل رو سابسکرایب کنید، لایک و کامنت هم فراموش نشه. مرسی.
Au revoir!